آدم باش. چطوری؟ گوش بده تا بگم. شب باش در پوشاندن خطای دیگران. وقتی کسی خطایی مرتکب شد در سکوت پنهانش کن، نه اینکه با ذوق فریاد بزنی و بخوای به همه بگی. زمین باش در فروتنی. اگرم از بقیه موفق تر بودی خودتو بالاتر نکن. خورشید باش در مهر و دوستی. خیلی قشنگه که همیشه گرما بخش و امید بخش دلها باشی. میدونی زندگی به همین دلگرمیاشه که قشنگه. کوه باش در خشم و غضب. مثل کوه محکم باش، نزار زود عصبی بشی. اصلا نزار هر چیزی تو رو عصبی کنه. دریا باش در کنار اومدن با دیگران. مثل دریا پهناور و زیبا با آدما کنار بیا. سخت نگیر. زندگی کن. زندگی کن و زندگی رو برای بقیه شیرین کن. رود باش در سخاوت و کمک به دیگران. بی‌وقفه و خالص آماده کمک به دیگران باش. خودت باش همینطور که هستی. خودت باش نیازی نیست بقیه رو تقلید کنی. خودت باش همینطور که هستی، همینقدر صادق و راستی. مهرورزی عادت بخشنده هاست. ظلم میبینم، محبت میکنم. با زبان مادری میخوانم و با زبان عشق صحبت میکنم. هر کجا راهم اگر بنبست شد، کوچه هایش را خیابان میکنم. از محبت خارها گل میشود، این بیابان را گلستان میکنم.